آرزوی آقای خمینی و هواداران آقای خمینی این بود که اینها اسلام مرز ندارد و ما انشاءالله این انقلاب را صادر میکنیم و کشورهای مختلف انشاءالله تبارک و تعالی به این انقلاب ما خواهند پیوست. این انقلاب را انقلاب شیعی نمیدانست آقای خمینی، این انقلاب را انقلاب اسلامی که مال همه مسلمان هاست و اون ایده هنوزم در کله رهبران ایران هست، یعنی از اون دست نکشیدن، اما خب عملا از آن مایوسن. اول هدف از انقلاب آقای خمینی همین بود که یعنی مسلمان ها یک سوپر پاور بشن، مسلمان ها یک ابرقدرت بشن. به خاطر همین دوستان عزیز که هنوزه لقب آقای خامنه ای چیه؟ رهبر انقلاب اسلامی. انقلاب شد دیگر. الان کدام انقلاب؟ اون انقلابی را که آقای خامنه ای الان رهبرش است، انقلابیه که قرار اتفاق بیفته در تمام جهان اسلام که